دیمو برم قربون لالا کردنت دیم مال زیر و مال بالا کردنت دیم متیلو بردگه دو یادنت دی زدی سیم کرد ها روستاخ کاری نی همیه کشاورزی و ادامداری و آخر سبزیات که من رفتم ساز کردن اونو خوش شدی نه ما بکنش بود آروم چه شد؟ من نگاه کن توربر ساز کردم توربر ساز سلام دست مامانی آرزو بسیده چه شده؟ آرزو چه بیچه؟ رفتم بابا انشالله ببری دیارم بخموزم بکی خدا پیشم باید داشتید کنید ماما بخوایدم بیا نباشیم ساید دخترم تو ناراحتی مامانی ها؟ ساید؟ ساید؟ چه
ناراحت قربونت برم چی تو ناراحت فاطمه خودم اینو باید بازی کنم رفت مدرسه مستعد به مدرسه من تا هلا سنه نرسالی برم دکترم شرستانی ساعت نمیکنم باشه این دخترها ناراحت نباش رفته تو نیورو بابا بیارشونه سوال الان خیلی بده کاش بترسونه لقمه بسینه اعصابم راحت ساعت دوست داری که لقمه بسونه مای ترسان بادی خیال آبو صبح حق پیشان من نده حق زانتونه واسه گوی رم پیچی مامان اجباری خیال آبو گوی رم پیبادی یامانی کاری نکنم کاش ننه اذیتم نکرده خونه توری بود رفتم سفر رفتم با بادی کنه پیای کرد آخنده نیترسم تعملش کنم من با یالم نورم کار درست کردم یا اشتباه چی بخواد پلیسان پلیس شردین من بنا داد ساعتم اصلا خبر نشده بکرش ب نیست بابا بلدی نیستی بابا سکش آب سک آب اینم آب آفرین ای با برعکس نیستی؟ نه من پاپا نیست یه پاپا با نه بابا طرف نیستی نگاه بیار تو دست بزنم نیست بیاره دست بیاره بیاره نه خواهد بیار نه با با چی میشه؟ بابا داینا پایسکنم بنویسم با سامه درس چه خونه ما؟ نه خوبه ممنون من استعدادی چون رفتم قشنگ ساز کردم طرفان ساز کردم خود زیاد ساز نکردن تو فرنجان خوش کردن سیکو جل من اون زیاد تا خوش کردن سیکو ما یا بود ناشون از دلم خوش شد اون سیکو جل خود کنار رو سیکو حالا من همش آیزنم دون خود اخلاق قطعه چه همش آیزنم همه میگه خیلی چه صفا بیه حیات کنم تمیز بیه نه باید تاش نه باید ناین بیسو
اون فقط یه بهونه بیاری من کار ندارم ولی هرچی فقط هم چالی یه بهونه بخوام بیاری کارانه نمسیم مشه مزیدم بگو گو ایمی آره این همساره موسی خواهدش اترام سیش کنیم ایمی خودت که میلیاردش حالا خودش میری مرکلش خراب دی مشه چند خوش بدونه چی کار چریه تو نمیتونی خوش بله چه خوش نمی باسی چه داشتی خود میشه سمه حیاتم تو فرنجه من خوش کابیم این طرف شما تا اون سیار ایتنو نتکرم ولی برای سالی بدم برها رو میکنم دیگه نه و این چرهایی رو بدم بازی چه مردم و سلزمان چه والا میخوام خیلی بوازم خاله امکان داره چیه ده؟ خاله این اصلا خیلی چیزایشون میتونی بید خیلی تو وجه هرچی خورده یا سوس شدن هرچی نظر خوش کردن دلی برسه دلی گیری چه اوشون زیاد همون طرف خیلی اوزه ها نه یا باشون نزنم سیکو بیام تو فرنجی به خوش این فلفله لمشه مزید سر این فلفله هم مشه مزید چند مزید رو مدوس با هم اوشون بزنید چه چه نما بود این ریشه دیوار هم اونه خیلی این ریشه دیوار وادی تقییر مرتب اوزه این تربه هم چند مزید خودشو بزنم تربه تزید با چند مزید خوش تو کاشته خان شد نمیشو خیلی نیست زی هم سوسو هم خراب آره بلام که خاله بلام که اصلا شاید اینجا خواستم که خدا اطلاع واضح به میمون بیا بیده فرمزی به تو تزیه بشیه کنه من چه کارم داری تزیت میکنه چه کارم داری سیکو حیات چه چسی کردیه این سینه بابا سیکو این مادرانه این هم مثلا نه چه این بیا همین ما این کسی همین رنگ داره شما دعوا چنین دستمش کنم کسی گفت میدم تو حرفم زد گفت شما داری کسی گفتم مزاجی بخشش کنیم نفهم مزاجی بخدا من چیزی سیاه یه مزاجی خاله چه نه خالص کسی ایسی یا زن دایی با یا ایدی به کابور میکنه نشون گفتم نگاهی نمیکنه وقتی چه اشکال نره یه تیم دنیا نی با خسید سول کو اگه یعنی با براتری کنه خانه خاطر مشکل نمیتونم که نفی حالا خوش به این قرآن نشه جنایی به قرآن سجل خود دارم از این بخوای زنی سختی بگم یعنی خودمون حرف رو حرف دی چه ولی مزید چه کنم داری کنم تا خوش بیام داشت بکنم ما بگم مش ایده نه کسی خوش بیام داشت بکنم کاری وقت کاری کنه چرا اگه سه بگیش تکشر تا زای خود خیرات به ز جمع هم جا بزن اون به شوال زری که بزن همسایش هم زنی که نزن همسایه که بعد خواهم میمون همسایش رو باید میسازن من مقرر نارم خاله به خدا یعنی هر رو آش میزنم من مکالمه نقشه آش میزنم ولی اینو نبردم خیلی نه خیلی نه خود زی گفتم نزن شو گفتی خام زن شو اگه تا بالا خیلی زدم هم بیشتر تا دست رو دهم اصلا ریشه میزنه سی نه واسه که خوش کاری داخلشو خوشه واسه اینه اصلا دونی باید سبزی اینطور بریزی بعد اگه خواست یعنی مثلا اینطور ریشه بزنه ریشه سکت داره اینگاه ریشه زی ای خیلی شما کار ندارم این ریشه نه ویزور باشه به خوش کاری اصلا خوش شدیم بالاشو خوش نه ولی سنم شو بیارم بریزم بعد سلام شاید بیارم بریزم اما به تیر من چه بازی کنه خدایی متینه بزن تایی چند مزید شما علی استهانم چند مزید سفارش گو ازیت رو نکو گفت نه تو نگو تو همیشه نویتینه در روزی نویتینه میگن گو ازیتش نکو گفتم من همسرم میدونم نیست ازیت آبو اتفاقا این انگار ریشه زنه یا نه ایشه زنه نگاه در ریشه بزن در چند شوفه اینه آقا برن آقا برن صدای بزن بجای سخت آبی راستش ورد بلال بیاد هم بهتر در تاله آیم ساله روزی چی محتاده باشه ورد چشم محتاد بید چی چشمی نه محتاج بی اوم اصلا اونو
دوسلش رفيقلش قولي زي نونم صوابي ومرة یه بدیلی بالاوه هر بلای مثلا یکی اومدم در مدریزه هیچی ماشی سیبی هی اون سیبی هی هر یه چیزی سیبی هذا قولي زنده دوست بالا نونم مثلا نونم دوست چه نونم خوش برا چرده نونم اصلا هیچ خبری باش نارم چه مثلا این بدیل بابت سکرش چرده چطوری رفته چطوری اومد خدا قضا تو چرمزی بده یکی نشه تو کنه دستش در نکنه این ما خب ما کسی مرقیقه خیلی ازید میشه بریستان به دست قسیم فرار چرم رفتمون یک کوی چرمزی خدا خیرش کنه ما بچه لدی با باشون سوال از یکی چه با قانونشون چه تزیدی تولیت سی من تزیدی که چه با تو نباشن من اصلا چرمزی رو میگویم بوده و دست داره تولی بود همسایه جلجه بیدیم شوهر کنار ویدیو کار میکنه با قرار بکن داره کار کنه سن زندگی زادی میتونم کاری نتی هیچ چرمزی هم دیگه نسیدم چرمزی دیگه باش سلام بذاری تخمود تا بین هونه هیچ چیزی جایی که اینجا دیگه بچه‌ها مشهور نه خب بعد از وقتی باید چرا سکا نه کار نکنه به خدا کار سنی سهمی که بعضا می به خدا دیگه اون میگه که نیست شما تنیسی چیزی خدا که من چه دیگه ما به هیچ که ما جا الله سلام تو چرمزی سلام خوبی سلام چطوری خوبی سلامتی چطوری دکتر آفرین دکتر خوب سعادت ماسترین خوبی میذارم ممنون چیکی زیارت چیکی سلامتی ممنون ماستر خوبی خود سیکی نیچه سلام خوبه چاده دلیلی که با تو شما کاره چی باید خدمت چالشی داشته چه کنیتی یه همه بیکاره چاده دونه الان میره تو بیکاره خب میره بعد اونو باید به من فراغ گفتم به بعض این دیگه تو فرانسوی نه هم فرانسوی بهتری بهتره نه الان همین سایش هم سکتوبو ناشکری نکنی همین سایش هم که سکتوبو ارزش خیشه داره الان بعد وقتی میخوام من کار کنم بیسم مستلفه ارزش سیمون نیاری که بیسه نه جرابی اون خود خوب کاری چیزه جرابی خود اشتراک سیمون چون زیاد میکنیم حالا بالا گفتی کسی روز الان کنه بالا بیکار چاده میرسی خشه جرده بیکار بیخیال بیخیال بده جرده با کار نه البته این بعضی بله میزن به میره شده میرن به ویدیو حسش نیست کاری نه بعد وقتی چاده ایست و عملی زبان دیتو کار کنم این ازش سینگو چطوریا میرش بلا سمدتی خب بده میگم بعد وقت زرچش خسیش بوزش سرا بده بعد ما رفتم قطعش بخم این بسنه برام این اوصول من او برمش تفریه و رفت تامنی شرط این واقعا خیلی و دلیش بنا چه ثبات چه اصلا اون سوش خورداری باری کنیم با این تابته ولی هیچ بخواد بیکاریم خوب بده کارچی هم نیست ارزانی در رازه یه مقدار کشاورزی چی دار ارزان شده اینجا نه بیکار این بنده خدا همین مغازه نخیم ما هم میتونیم منش کار کنیم بده یه منشی داریم منش بعد این بنده خدا هم برد سری صوفیه هست بله. داخل کار دارم ایسگوهمش دامون مغازه اون رو بریش ها حالا اگر ترسیم بره اما اگر نترسیم هده سوی برمیش این هم مشتریتی بود برش هم تجربه بیاسی اینگاری سیلیتش هم بند نیست دونی خوبه چون او شد بودمش بری بنده خدا بله چرا من خانواده نیاره ده کسی نیاره یعنی یه که کاش خون که مچه ایگون شد ده شوهرش ده یه جور نیا پیام نیاره حالا نه خبر شوهرش ندارم اتفاقا ما زن یه گفت زن چند در پیش ها بله واقعا ما گفت حداقل یه تصویر روشن کنید بله این پدر بر روز چون بله تی سو برنامه آورده بونه روزپاشو یه طوری خب که هر اگر یک تلاق ایسا بله تیشو ایوه
دونی تو نه مثل جدی مثل اینجا خونن لیسن که ایتو بینین بله مجبورن آقا همون در خفا یعنی طلاق نسونن اما زجر بکشن خب ولی اسم طلاق نباید یاد تشو عیبه تشو ایبه بله این حالا تامین چه از آقا؟ تا چه خبیسه چاله فعلا هم میتونه تامین تا یه چند میده میتونه اگر چواده دیوم ماشین شهر ما بیا زمین دارم بود اون افتای طرفی خب بله دقیقا یه 200 متر شیدیمش اینی سی ثواب خدا هدف آفرین سال خانم ماشاءالله دست در نکنم مشاهده خیلی گفت شد دست در نکنم نه چه شده بیشتر بفرمایید مشترم فهم دست نکنه این همیشه بیشترین اذیت شدیم و مثلا چه قضیه شده سلام علیکم سلام سلام Tansiyon. بله Hasta kal ya. مثل کارم بله Hani karderi kar tutune. کوئی بنا نمی شده زخورت اذیت میکنه اصلا نمیچسبه Siz bu kadar yani havaya yaratı daşın. حواس داریم چشوشی چله چشوره مثلا من تو روزش حتی بعضی میگه بخوام هنگامی میشه من بگو زمون سر حالی کار نیکم سبسی نگیری Hangi sakal mı? Meşe zara. بخواه چه مثل کار بخواه مثل یه دلی زوی داره تاپسین رو دوی شیزنه بیا Nasıl bu? باید تو باز رفتی منه باز رفتی Ay ne var? تو رفتی باز رفتی باز Ay su bilme dاری ne arite? Bilme dاری. الان میره سفلیکه بزن که یا من معنی من محله نه چله بخواه بیکاره جن چی گونه سر کاره من روستا کارش نه یه رو کاری کنسی یه مادلا موجود کنم خرابه اینا شانسی هم وضع کار خرابه آشنای اصلا آشنای شانسی پس چله مجبورم مغازه نه اون روز دادی برمش من رسیم رو مغازه آدم رسیم شاید تو کار نه رسیم رو مغازه یعنی رسیم رو مغازه چله کاری میکنیسی ما بطوری ما هم کار الان من مثل کاری بنو با نه جلو مثلا برای حال من البته میتونم تا چند روزی خواستم بگم میتونم مغازه تا یک چند آیده ولی مغازه خب یه نفر یه موشی داریم میشه زرا خب بله بله بعد این بنده خانه هم برون کمکش کمرم تالا صوفی رزنه انده نیازی ای خواستم والا یه باقی حس تانا اگر شواری نه کلش کنم اینه آره بنده خدا هم بیکاره خوشکار میکنه کار هستی چله کار جوشی خوش نیست والا کم به مشکلات طبعه هم داری آدم تو درسته هم قضیه ما به کمچه بنده خدا که ما هیچ کنه نره کمچی چیه ممکنه نه برای خدا هرچی خدا بخواه یا اسمی یا از بلد نکنم که خواست خطش کنه بسی در همه بیمارستان داریش خطش کنه همی دستن؟ آمی دست نه نمیبینیست تو آه بعد زری که را ورش کنم خواه بگل به چه میچه بیا چه داری؟ سیکو اوه داغونم چه خواست قلش پلاتی میشه یا چه الان؟ پلاتی میشه همین تا کار سنگی کاری چرا زالی خوبی نگهبانی زالی که رشت یه کاری دوزون دست قطع میزن کاری اصلا لباچه باش چشمه تا دوباره کاری تو به خرد کن فرما خرد دست در نکنه زحمت شاید پرید چه ایراد اگر زمین بگی گوه نه خشم نه خب پروسو خسارت چیش نسه سیروز باشه چه رو میدهش هم بنده خواه رابط خواه را در میتونید چه بخشیم چه همون مدام هم خوبی هم
شهری اوسی خانم دست قد کرد والا ازی بالا دست سمات سالما بیمارستان بچه دم بیمارستان داره رابطی انجامی داد آنی خواستم کتش کنه شهری خود را آه تو هم یاد شهری کاملی به چند خبره دست در نکنه بشه زن دست در نکنه قربونت لطف خداحافظ کنی، خیلی ممنون. قربونت ما خداحافظ درباره ما داشت عادل مشاهده محمدتون بعد والا خدا رم کسی پا دست خط نوابی آه خواستم کتش کنه بچه دم سیکو این خط بزن تا بیمه سه بخواه ما کاری دوری که بخواه ایمان از یه دیگه که ما پاشه دوری کسی بده همیزن؟ بده والا؟ والا فاشه. نباید پاشه زن با فاش باید زن پاش سو زن با اگر فاشیدید نه زن با فاش هرچه از ضرر رفت ماشی زرا بچهش دورش کلاس ما بیره گربن قضاوش دست دست دهنه دهنه. زحمت چشی زحمت چشی بفرمام یعنی قرن را تا بیام از صابون خورد آبی دست شدیم اون آدم تو اصلا خواستم کتش کنه ها مشکلات هم زیاده مشکلات زیادی که بخواد طول آبی چه سر لیلی زندگی سخت آبی نه ای سرکار که او سریع اصلا زیز جون آبی با تیه بدیم دمجون پیلی بریم مغازه اصلا انگاه هیچ نه تا یه قراری یه خط یک کیلو تخمه سفید آبی 15,000 این ایسا کار تا پسی کاری سیگه 700 800 تا موسی مرغ هم یابی یه مرغ مثلا سیاد جون آبی خدا شاید جون آبی جدید نریسی آبی با خدا اصلا سیاد اگر آمریکا با ایران راه به این بدتره بدتری بود ها مثلا خیلی الان خدا کنه درست آبو برمی خدا یا خدا هست خدا خیلی یا شخص نخره آقا بیا یه نهیو داری بسید نیست که بخواه سیخ قادر دیگه برگشت با خدا خمو بدبخت والا شاکریم حالا آدم سالم بود سالون باشا یه سلامتی و یه دل خشی بعد مهمه سالونی نیست آدم بله ای همسان با تو خوبه من این روستا چی آسان خوبه پر هر چیزی خود برداشت ها روستا کاری نی همیه کشاورزی و ادامداری و روستا کاری نی نه والا کوچه خوبی هست مرد خوبی هست های مردم و بندی سیم سالمه که از کار بکارتش هم بس هر چیز در پاکش زندگی با کردن سلامتی شد مشاهده بله بیگم سیم مغازه چون تا پیدیم شهر برگردیم روستا بله هر وقت که خواستی بیه خود زنده خون یا میبرمید حالا یه گوشی اگر تونستن گوشی من گوشی سوپرسیم وارد خودی یه گوشی یه خط کرده سیتی سنو خب بذاری باید زنی بزنی درک یه خاصی برای سکار قبلش باید تو معلی کنیم که ما سوی خوبه این منطقه زیر خوبیه ها ساکت ساکته اصلا نگاهی نگاه میزنیم بغله میتونی بریزه سبزی چیه؟ نه الان اوت گرمای خوب نه فقط کارش بسیار میزنه تازه نه آقای توریار یه سیم توریار ها؟ خب پس داریم میتونی زفتش کنیم؟ نه یه توری بیار باید زنیش بشایده بله همه بیرون خب؟ نگام کلی اصلا دلمسی زن ایشون واقعا اونم راسی بود دوی کنه اونم شورش راسی بود یعنی یه چیزیش نکنی خرسابم خوب بابی این طرف چه زهرا؟ کلان واقعا زندگی خیلی سخته یعنی واقعا آدم باید خوش زندگی همه بشین کنارش رو تعریف حالا زندگی خیلی سخت آبی که آن وقت همه شایده میرسه باوری کنی تونستی چند تا هم بسوزی
خزنده سر کارم نیست آقا کارم روز 500 نیست روز 500 600 نه والا دست در نکنه تام هیچ هم نیست یعنی واقعا کمک میکنی بازم دست در نکنه آقا ما در حد توان کمک میکنیم هم حساب کنی والا ما همه باید بکنیم همه مفقیریم قبول داریم؟ اما هر چه آقا مشکلات خوش داریم یعنی بنده خدا آقا یه کار دنیا یعنی ما مشکلات خونه داریم بالاخره انشالله ما هم به یه رفتتش چون آقا عذاب بخمو داری کمک کنی نیتیم به این بیشتر داریم این واقعیت یه باقی داشتیم موجبان نمو باق درامدی نداره خب چند تا درختی درامدی همین خرز دخلش یکی باوری کنی مستر نکن بازم یه ساعت نایسی شد سال خانه بیا اینجا یعنی از سال طالبان سالار کنون دیانی خب ما رفت باش دست برش زحمتش باش همه چیه باز دلگرمی من بود دست در نکن خواهش کنیم خدا فرماش داشته بود خدمت خدا دست خیلی سعدل زیاد میخواه نه امروز یه بار آشوی زنم خدا